دوستا و قومای گل سلام ما کسته یک سیریز ویدیوز جور کردم که منیزو کسته ما کتاب استارتاپ نیشن را کسته از چپتر یکشی گرفته همین طرح کسته ما استیپ بای استیپ هر چپتر شر من یک ویدیو کسته قد شما دو زبان از خود کسته مطابق فهم از خود کسته بیان کردم دیگه ما در چپتر 10 شی رسیده منیزی ویدیو کسته ما خلاصی چپتر 10 را کسته در زبان از خود بیان کنم. امید نم که مطلب شما زی کسته گو چیز یاد بگیرن. در نظر از ما تمامی قصه که چپتر ها مخانده چپتر 10 کسته کلایمکس استوری است. یعنی از مطلب کلایمکس که ما اینجا مگومی است که از تمام مهمترین چپترش یعنی است. ریزن چی است که منی زی چپتر نویسنده های زی کتاب کسته اینجا دو نویسنده داره اینا کسته مو استوری رو مگه که مطلب اسرائیلی حکومت کسته چطور کوشش کرد که امی استارتاپس را که در سکسسفول کمپنی ها کسته جور کنه دیگه مطلب بی پروسس از خاطر ازی ما در نظر از ما امپورتنت ہے چرا که مطلب startups جور کدو اور کسته گرو کدو در یک سکسسفول کمپنی تبدیل کدو کسته صرف کاری حکومتانی است مطلب ارگنایزیشن پروسس سیم است چاہے کہ اور یک حکومت کنه چاہے کہ اور یک ارگنایزیشن کنه یا مثلا کسته یک چند گروه یک چند افراد کسته جای کیشنه مشترکه ونه کنه یا یک فرد کسته منش کنه فرق نمونه که کی مونه در کدام لیول کسته نمونه پروسس کسته تقریبا کسته سیمیلر است منش کسته همزو خاطر کسته ای صرف یک استوری نیست که ما متوقع شما کسته بیانم بلکه تجربات دیگه مردم است که ازو کسته هر کس میتونه یاد بگیره مطور که ما در ریپیترم خود خوره یک فرد از یک کلوب چیزا یاد گرفته میتونه یک چند افراد هم من خود تیم حساب کنه هم میتونه یک ارگنایزیشن هم یک مردم هم یک حکومت هم کسته مزو خاطر در نظر از ما کسته برایزی که کم چرک منیزی کم نمبرز است برایزی نمبرار بیل ما قچمان نورس خور یشتون تو امیر کسته خوب دیتیل نورس کردم باز ما نورس خور کده بیسیکلی پیش چی مخواستم باز ما پیج بای پیج مورم تاکه مطلب یه گو چیز ما از خود کسته نگم مطلب منیش اید نکنم بلکه امو چیز که آتر مگا امور کسته ما قده شما شیر کنم چرکه مقصد از مو ترسته که تجربهاتی یک مردم را کسته موزمانی ازو کسته چطور چیزها کسته یاد گرفته میتونه که برای اسمو کسته فایده باشه خب رنگیز ما یادم که مطلب بزنس اورینتید و قزنی است زیادتر کسته رجحان از مو کسته طرف ساینس است دیگه شاید او قز دازی استیج شاید ما قزی بینفیت گرفته نتونم لیکن میتونه منیز مو کسته تقاوم باشه که مطلب اونا دورز است دیگه اونا کسته گو ایده که دزین چمات مورا مونه بز بریز نکسته میتونه فایده مند باشه دیگه خب مطلب می پیش گفتار در نظر زمانی قصد کافی است مقدمه قصد کافی است بوری کسته پیش کسته منیزی چپتر کسته چیز مگه خب نام تایتل ازی چپتر هم کسته انترستینگ است تایتل چیست در یوزما کسته یک هیبریو ورد است یا لنگویجی که مطلب حکومت اسرائیل کرده یا مطلب حساب کو که افیشل لنگویجی یا مردمایی که پیروکاری یهود است یا مطلب یهودی ریلیجن کسته فالو بونه افیشل مطابق چیزی از ناسته equivalent word شی در من انگلیش کسته initiative گرفتو است initiator گرفتو است یا در زبان فارسی ایرانی کسته مؤسس کدو مطلب گو چیز را تاسیس کدو گو چیز جور کدو گو چیز بنیاد چیشتو دیگه مطلب امی کلوزست وردز است که مطلب ما کسته در نظر از ما آماده دیگه خب مقصدی یوزما اصل کسته که پراجکت حکومت است که مطلب بعد از یک گلوک تجربه کسته ناب دزو استیج کسته میرسه و او کامیاب میشه و دیگه حکومت ها کسته کوشش نکی مو مدل را کسته می مدل سکسس را کسته اینام کسته کاپی کنه و اون را کسته فالو کنه برایش کسته خب مور کسته طرفی استوریخ کسته مقصدی حکومت اسرائیلی بود که مطلب یک آدم است مطلب تو مای ساینتیست است ठीक है फॉर मिसाल कस्ता उना कार इतना ये است कि मतलब एक साइंटिफिक नॉलेज रखस्ता उना कस्ता कन्वर्ट करना द सूरत एक टेक्नोलॉजी इज माने कस्ता एक टेक्नोलॉजी डेवलप करना
बस یک آدم که مطلب منی دزی لیولی مطلب منی انجینیرینگ منی دیزاین منی ساینس است اینا میتونه مطلب R&D کنه مطلب ریسرچ اند ڈیولپمنٹ نو ٹیکنالوجی چیزا کنه لیکن او ٹیکنالوجی رکست تو چطور در صورتی یک یوزفول پرادکت جوڑنے که مطلب ایک عام آدم کست استعمال کنه به طور مثال کستا به طور مثال می کمپیوتر که مثلا مو کستا استعمال منی اینا مطلب در صورتی کمیونیکیشن والا کستا ٹیکنالوجی آوت کی مطلب فوجیا کستا بری استعمال مکت یا سیل فون که مو استعمال منی کستا دیگه یا لیکن کستا تو مطلب یہ کافی ٹائم لگت کی مثلا کستا مردما بیتنا کی کمباین کنه التو مطلب علما کی یوز منی کیمرا استعمال منی ساوند شیر استعمال منی کیبورد را کستا استعمال منی سافٹویر که درو کستا منی نارن هر کدوم از کستا مختلف تکنولوژی و عملیه مختلف پرپسه لیکن تو تمام از کستا کمباین شده در صورت یک پرادکت در صورت یک پرسنل کمپیوتر یا در صورت یک سیل فون یوز میشه که مطلب موری یوز منی مطلب کافی ٹائم لگیده که مطلب در مختلف استیجا که مطلب در زی لیول بیرسه که مطلب یک یوزر اند یا یک کستمر اور بیتنه ایز یوزفول چیزا کنم خب یک لمبا پروسس است دیگه اینی چیز را که باید شما فهمید تنی که مطلب اگر شما منی میدان ساینس رفتین یا شما انجینیرینگ خواندین یا شما مطلب دیزاین پرودکت دیزاین خواندین بس شما میتونین که یک ساینتیفیک نالج را که واقعی شما یا یک بگر منی تکنولوژی کنورت کنین و تکنولوژی شما بگر منی پرودکت کنین حتی که دزی استیج هم شما برسن دمنی کو پرودکت کنین بعض کستا اور پرودکت را رو بدر کدو مطلب دیستریبیوت کدو مارکت کدو علیده فیلد است بزمی که مطلب چرکی مطلب یک کاری یک آدم نیست باید در کست یک تیم ورک شنه یک آدم مطلب ریسرچ اند ڈیولپمنٹ مونه یک آدم کست سرمایه پیدا مونه از یک آدم سرمایه منیج مونه دیگه آدم کست میتونه مارکت پرودکت ڈیولپ کن دیزاین کنه پرودکت ڈیولپ کنه مطلب کستمایزیبل که مطلب مطابق دیماند هر مارکت بشر کر مارکت دیماند شکسته مختلف است که تو یک تکنولوژی در چاینا سودانی دیماندش مختلف است که در آسیا سودا کنی یا در انڈیا سودا کنی یا مثلا در عربی ملکا سودا کنی یا در لاتین امریکا سودا کنی یا در یو اس سودا کنی حتی که شما شاید نوتیس کرده باشین هم گاڑی که گاڑی یک کامن است در امریکا مختلف دیزاین میشه هم یک کمپانی برای امریکا مختلف دیزاین نه برای انډین مارکت جدا نه برای پاکستانی مارکت جدا نه برای ایرانی برای عربا جدا نه چرکی هر قوم از خود یک خاص نیچر داره یک خاص پرچیزینگ پاور داره یک خاص رولز اند ریگولیشن داره یک خاص دیماندا داره دیگه تو باید کستمایز کنی اگر تو کستمایز نکردی سیم کار تو مختلف ملکا بر شاید یک ملک کامیاب باشه دیگه ملک کامیاب نباشه بزنم خاطر کسته اینی یک کامپلکس پروسس است پرویزینا کسته بزنم خاطر کسته یاد گرفتو میخوام ما خبرم که ما طبقا डिटेल में मतलब मैंने किताब कम बरोच लेकिन किताब में कबार मुगा मतलब चैप्टर के साथ लेकिन किस मुख्तलिफ दसूरत स्टोरी लेकिन मद नज़र में बुद्ध के मतलब मैं एक बैकग्राउंड भी दूँ एक इंट्रोडक्शन भी दूँ किस ताकि बरशम ईजीश न ताकि मतलब स्टोरिया किस शमो कच्ची कनेक्ट बेतने मतलब पर्सनल कनेक्शन किस कच्ची बेतने खूब بس ما گفتی که مطلب تو مارکت کستماایز کدو مارکت کدو سودا کدو تو خنا مطلب هر کدوم از نکست بالکل اسپیشلایزد ایریا است یعنی مطلب یک واست ایریا از ریسرچ اند دیولپمنت گرفته تا اند پرودکت که تو میرسنی منیزی سر علمم د کار سرمایه‌ام د کار است دیگه تو بزینار کی تمام ازی قرار کی من خوچر کی گفتم اندیویدوال نیه بز اسپیشلایزد ایریا تمام ازی اسپیشلایزد ایریا رو تو تا یک چه اوردور کستا اور کستا تو میتونی نام یک کمپانی بده یک کمپانی کارش یعنی میسته که مطلب مختلف ایریا رو اور کستا کمباین نه بزور کستا مینیج نمزو خاطر کستا استارت اپ جور کدو علیده گبا استارت اپ را تو منی یک سکسسفول کمپانی چینج کدو ڈیولپ کدو مطلب تو قصد گرو کنه که یک سکسسفول کمپانی جور شنه دیگه یک است خود یک لمبه پروسس است دیگه امزو خاطر کسته این پروسس و قصد یک قسمت سخت بوده که مطلب اسرائیل ولی حکوم اسرائیل ولی کسته ملک کسته اونار کسته تقریبا کسته حساب کنو که 40 سال لگید کسته تا که دزی استیت 40 بلکه ما 50 سال کسته
मतलब 40-50 साल अरसा कस्ता लगी ताकि मतलब उना दमागाश वास शना क्लियर शना कि दजी स्टेज बेर्स कि मतलब उना कस्ता तमाम जी फीसीज कस्ता गुफ्तेज ना द अंग्रेजी कि ना फाल टुगेदर कि मतलब बार पिस्ताम शेक जाकी मश आखिर एक रिजल्ट की तुम्हें खाई कस्ता जोर मश दिगा उना इन qazlamba प्रोसेस लगे तो उना मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट ना बजामी चैप्टर कस्ता बेसिकली अमो मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स از नार कस्ता قصه شمگا خب دیگه اینا کسته فول د بیگینینگ شمستند کسته د عنوان یک مثال میده مگه مطلب پیش ازی که لوکل ونچر کپیتال جوش نه ونچر کپیتالز کسته از پیش ما قصهش گفتی که مطلب او تایپ کپیتال که اینجا مطلب شسته اینجا سرمایه است ونچر کسته از پیش ما گفتی که مطلب اگر شما میخواین ونچر چیزا کنین لفظ ادونچر اگر تو خبر باشی ادونچر قد ونچر آدوش منی خیلی قصد کانکشن داره که مطلب ادونچر تو میگی ما منی یک دانه یک گوجای میخوای تو بوری یک گوجای تو میخوای تریول کنی که زیادتر ناشناخته لیست تریول است تو زیاد دربارش کست خبر نیسته بس تو دمیرا کست تو میتونی فول گفتیز نه واو والا جگه کست دیسکوریا منیشم کنی بس میتونی منیش ریسک سم کافی کست منیش باشه همزو خاطر ریوارد قد ریسک آردوش کست دمانیزی ان نام است وقتی که تو دمانی ادونچر میگم زو خاطر رو میگه ادونچرس است یک چیز که مطلب تو قد ریسک سم منیش موشی که ریسک دزی لیول ماش که جانتم میتونه منیش بوره لیکن ریوارد میتونه کافی ریوارد در صورت ایزی که تو گو بسیار ویلیبل چیزا کسته میتونه دغول دیسکور کنی کسته بس ونچر هم دمزی پروسس مای که مطلب تو میگی ما منی یک ایتر ایریا سرمایه‌کارینم که تو مطلب موگی که مطلب در نظر است تو امکان زی است که مطلب ریوارد زی کافی باشه یعنی که رو کپیتال مطلب می استارت اپ اگر کامیاب شد ریوارد زی مطلب کافی زیاد است لیکن اگر ناکام شد سرمایه تو است منی زی کسته میتونه بورم زو خاطر کسته یک ریسکی چیز است بازم خاطر ونچر کپیتال کسته باز یاتر مطلب برای زی پوری چیزش مگه که ونچر اونایی که مطلب منی ونچر کپیتالز است اونا صرف کار از نه چر که های ریسکی است صرف کار از نه نیست که مطلب تو بگی مطلب گو کس بوره بگی یار ما کسته میخوایم اینی ایدیا دارم یا اینی تکنولوژی دارم ما کسته اینی پروداکت بیسد از جور کدام اینی پروداکت میتونه پتانسیل کستمرز فول د واسط پیمانه کسته داشته باشه لیکن ما کسته میخوایم بریزی که این تکنولوژی رو منیزی پروداکت چنج کنم یا این ایدیا رو ما منیگو پروداکت چنج کنم که مطلب پروداکت کسته سیلیبل باشه یا سودا کدنی باشه بریزی ما سرمایه کسته دکار بس کار ونچر کپیتال نہیں کہ مطلب صرف ایک آئیڈیا خوش چاہت بزرگ کسته صرف پیسه تاولزو کنه بس ایتر نیه بلکه کار ونچر کپیتال هی است که اونا کسته چکار نکی مثلا مگیار خوصه یا مطلب اینی آیدیه توسته اونا کسته تکنولوژی رو مفهمن اونا کسته مارکیت رو مفهمن اونا اکسپیرینس بنیزی داره که مطلب شطور یک استارت اپ سر کسته تو شطور ده یک کمپنی کسته چنج کنی مطلب پروسس زی این طرح است که اونا خبر است که مطلب منیجرای ټاپ منیجرای کسته که ازی پیش کمپنی ها کسته رن کده فول از ریزر لیول کسته اونا گرفته گرو کده سکسسفول کمپنی ها جور کده اونا او آدمار کسته منیش میشناسه چه کمپنی کسته یک کامپلکس حساب کنو ارگنایزیشن است که مطلب یک سیش کسته منی هیومن ریسورس فرض کو یک سیش منی کسته کستمر سرویس در دیگه سیش کسته فر مثال کسته برای سیلز اند مارکتینگ کسته د منیش در دیگهش کسته می که مطلب مانیفکچرینگ پارت است فر مثال کسته ویر هاوس است که مطلب سامانا کسته اونجا مایا سامانی را ماتریالز فر مثال از اونجا میگرن کسته ارگنایز دن د مانیفکچرز میدن یا فر مثال د تکنیشنز خو میده که اونا که سرویس پروواید منن خلاصه کسته و زون چی کسته و دیستریبیوت منن خواهی مطلب مختلف ایریا داره دیگه هر ایریش اسپیشلایزده که اسپیشلایزد آدم ها داره که اونا کسته منیش رن منه آدم هایر کنه ترین کنه منیزمین دخته یک اتوماتیک سیستم کسته ده منیش کسته ایتر کسته منیش جون شد بزو آدم ها کسته ناچر که ونچر کپیتال والا خبر است بزمزو خاطر کسته وقتی که یگو R&D والا مایه مطلب ریسرچ اند دیولپمنت والا یگو تکنولوژی دا گو پرودکت میخوای چنج شنه وقتی که ده پیش از نام مایه بس اونا نه صرف د پیش از نه پیسه سرمایه که مطلب میتونه برای سرمایه کاری کنه بلکه اونا آدمای دیگر هم کسته میشناسه دیگه سرمایه کارا میشناسه فر مثال ایتنی که مطلب تمام وقتی که مطلب یک کمپانی میشه تمام سرمایه صرف یک آدم میده یا فر مثال یک ارگنایزیشن نه اونا کسته منی تو میگره نتورک مونه دیگه نتورک سرمایه کارا هر کس مختلف حصه زیر کسته میخره
خور کس مطابق سرمایه کاری کسته مطابق حیثیت کسته منیز کسته سرمایه کاری نه یعنی مختلف ونچر کپیتالز کسته منی یک کمپانی کسته یک تازه کی استارت شده منیز کسته اونا کسته سرمایه کاری نه باز اونا اور کسته منتور منه گاید منه اینار کسته مگه کیر هایر نه کو چطور پروداکت جور کو چطور دیزاین کو اونار کسته تمام پروسس شی از دیست از نا گرفته استیج بای استیج در هر لیول شی اونا کسته قدم مور تاکي میک شور کامیاب شنه د زو استیج بیرسه امزو خاطر خو ونچر کپیتالز کسته ویلیبل است چرا کی صرف پیسه نیه بلکه تور نیتورک قد آدما کنیکت نه کی کمپانی چلاندن رن کردن خبرن مارکیت خبرن تکنولوژی رو خبر هستن دیگه قد نیتورک دیگه سرمایه کارا کسته خبر امزو خاطر وقتی کی تو پای خو منی ونچر کپیتال کی مای قد زنا کی تو کنیکت مشی تو کسته فول وچ زار کی تو خبر نی یا مطلب تو ایریا کی مطلب ریس تو فول ان ناون است تو منی زو ایریا کسته اونا گاید مشن قد است تو گاید مشن سپورت مشن قچ جاکی مورچر کی منیز نه کسته اینترست از نه انوالو است چر کی پیسې نه انوالو است چیزی نه انوالو است و حصے بزنس حصے زو کاروبار کسته مشن دیگه همزو خاطر اینی ونچر کپیتال والا کسته شروعات کسته اسرائیلیا کسته نداشته همزو خاطر آتر کسته دزی استوری خورده منی چپتر قدزی ستارت نمگه وقت که لوکل ونچر کپیتالز دمنی اسرائیل وجود نداشت خب دیگه ازو پیش کسته حکومت اسرائیل کسته یک پروگرامی دیگه کسته دمنی کسته داشت نام ازو پروگرام رو کسته نام تبه یک آفیس داشته که خود خبر که بیوروکراسی منی هر ملک کسته خود بیوروکراسی است دیگه نام ازو کسته آفیس آف چیف ساینتیست بود اور کسته OCS کسته منیش میگه خب آفیس آف چیف چیزا کسته آفیس آف چیف ساینتیست کار زی بود که مطلب اگر تو گو ایدیا داشتی مثلا تو گو ساینسدان هستی تو میگی یار ما کسته یا گو انجینیر هستی یا فرمسال کو پروداکت دیزاین کسته آدم والا هستی کسته مطلب گو چیز تو جور منی که میتونه مطلب مارکتیبل باشه تو وقتی که مطلب مو پورا دیزاین شیر پورا چیزای شیر کانسپت شیر پورا چیزاش وقتی که تو د صورت اپلیکیشن مری آفیس آف کسته چیزا چیف ساینتیست کسته د پیش ازو کی جمع کردی بازو کسته تور کسته پیسه میده پیسې از نه کسته البته د صورتی کم بودن مطلب $1.5 یا $2.5 کسته د بیگینینگ میده اینار کسته میده خود تو فرض کو که مثلا همونطور که ما گفتم که فرض کو تو دمنی R&D خوب است مثلا ریسرچ اند دیولپمنت خوب است تو یک پروداکت کسته جور تو مطلب حکومت پیسه میده تو مطلب یک چندانه پروتوتایپ جور نی مطلب اولین دیزاین هایی که تو بنیزو کسته جور وقتی که تو جور خود تمام پیسه حکومت دمنیزی کسته خرج میشه چرا که مطلب تو آفیس د کار داره جای د کار داره سامان د کار داره آدم هایر نی پورا پیسه از نه کسته این منجی کسته خراب میشد این منجی کسته ختم شد از بعد وقتی که نامی خواسته پیک کنه که مثلا نالور بوبره دیستریبیوت کنه سودا کنه مارکت کنه د زولی ول پیش از نه پیسه نه بود باز همزو خاطر کسته د شروعات کسته یک بلوک استارت اپ کی میمادن بیشک مطلب اونا خوب تکنولوژی ها دیولپ میکرده خوب چیزا کس دیولپ میکرده لیکن او تکنولوژی رو نامونه مارکتیبل پروداکتس چینج نمیتونسته یا اور مارکت نمیتونسته یا اور سودا نمیتونسته همزو خاطر کسته مطابق رپورت حکومت اسرائیل کسته د 1980 کسته 60% مطلب یعنی از نصف کده زیادی او استارت اپس کی مطلب OCS مطلب آفیس آف چیف ساینتیست والا گرانٹس که حاصل کده بودن مطلب ایدیاش خوب بوده تکنولوژیش خوب بودن وقت که حاصل کردن مطلب اینا امو شروع کی گرانٹس که حکومت داده وقت که مطلب خرج شده دست پیشی وزن مزید پیسه د کار داشته تاکي پروداکت کامیاب شنه دیگه مارکتیبل شنه برای سودا شنه دیگه از بعد اونا کسته گرانٹس یا پیسه یا سرمایه کسته اونا حاصل نمیتونست بازم خاطر کسته اونا پروداکت سودا نمیتونست امزو خاطر کسته استارت اپس کسته از بین کسته مرافت برای امزو کسته یک مثالش میده مثالی کسته یک دانه خاطر میده که او خاطر کسته PhD خور کسته از چیزا کده از ساودرن کالیفرنیا کسته کده از بعد کسته برای PhD بعد از اینکه مطلب PhD کده بازو کسته قد یک تکنولوژی کنسلتنت کمپانی به نام یونیسیس کسته کار کده
از او بعد کست اسرائیل آمد و برای آی بی ام و برای انتل کار کرد. مطلب اکسپریانس کافی دیگه. برای یونیسیس کار کو، از بعد کست برای آی بی ام کار کو، از بعد برای انتل کست کار کنه. مطلب قد تکنولوژی کست فول یا خوب پی اچ डी کست من کامپیوتر ساینس کرد، یا مطلب قد مختلف تکنولوژی کمپانی ها کار کرد. مطلب خوب اکسپریانس داشت. مطلب اسرائیل کست من اسرائیل کار کرد، امانی امریکا کار کرد، در دو ملک کار کست خبر بود و تکنولوژی سفیرش کست قچه چیزا بود. دیگه هیچ کار نه. ای خاطو کسته از خود خود کسته یک دنه کمپانی کسته جور منه. نامی کمپانی از خود خود کسته و اورنت دیتا سولوشنز کسته دمانی زویشتد و کاری از این بود. اگر شما دایت چم باشه مطلب شروع که اینترنت بود، شما اینترنت کسته زیر تلفن کسته کانکت میکنه. تلفن والا کسته زیر مودم والا سیستم کسته دمانیش بود. دیگه از بعد کسته چیکار میشه که یک تایپ دیگه نتورکینگ کامپیوترز هم مثلا مثال تو دمانی یک خانه کسته یک بلوک کامپیوترز است، یا مثلا من یک دن آفیس است، یا من یک هاسپیتالز است، یا من یک اسکول است. خب مطلب یک بلوک کامپیوتر است که مطلب من مختلف روم است. بزنار تو قطار که قدیدیش کانکت میکنه زیر اینترنت که مو کسته گفتیم بزیر لوکال ایریا نتورک هم شد. دیگه لوکال ایریا نتورک مطلب خوبیش این بود که مطلب یک است فاست بود، ریلایبل بود و سکیور بود. چرا که مطلب تو دمانی یک اسکول من یا مثلا من یک हॉस्पिटल मनी या मतलब बने एक ऑर्गेनाइजेशन या मने एक बिल्डिंग कैसा तो ये करार मनी जिरे तार के मुकदी मतलब एक खूब मतलब एक सिस्टम with local area नेटवर्क कैसा दिगा ये मतलब हमें ऑर्नेट डेटा सॉल्यूशंस की खातू कैसा मतलब बुनियाद चेष्टत इना कैसे एक दो बटन कैसे जोड़ कर कि हमें रफ्तार इंटरनेट कैसे 50 बराबर स्पीड कैसे ज़्यादा मकद दिगा वक्त मतलब शुरुआत की मतलब ये कंपनी के जोड़ कर दाबुत दिगा मतलब सिर्फ चंद नफर रही कैसे हायर कर मतलब 4-5 नफर कैसे दमने कंपनी कैसे कारम करना रेज कंपनी सॉल्यूशन पैदा करना बजी कैसे में खास सॉल्यूशन कैसे मार्केट करना बरेजो कैसे नशकार करके पैसा दकार ना दिगा हमजो खातिर कैसे एक ऑफिस कैसे द बॉस्टन दमने अमेरिका की शहर से द इंच कैसे का ऑफिस बरेज खोजोर कर दिगा मुसलसल साल द बॉस्टन में वादा कोशिश में कदे कि सरमायाकार कैसे पैदा करना बरेजी के मतलब में कंपनी खुद कैसे एक्सपेंड करना व प्रोडक्ट कैसे मार्केट करना दिगा इना कैसे कि द अमेरिका में वादा चर कि अमेरिका कैसे उठमा कद कर टेक्नोलॉजी कंपनी इसराइल कैसे खबर ना बदा मार्केट शेम कैसे ज़्यादा फेमिलियर ना बदा बस मर्दमार राजी ना मुश्ते के द बनेजी कैसे सरमायाकारी करना व दमने खुद इसराइल कैसे गो वेंचर कैपिटल कैसे ना बदा बजमजो खातिर कैसे सरमाया पैदा ना में तनिस्ता हमजो खातिर कैसे बजी कैसे चिकारम शे मतलब कामयाबी अजी चीज़ा कैसे उठे माय कि वक्ती सीमेंस कैसे अगर उन्हें कि मने यूरोप मिश ना खबर है कि सीमेंस कैसे मने यूरोप आना कि मने अमेरिका कैसे ना मल्ला खबर है लेकिन ज़्यादा यूरोपियन शायद ज़्यादातर खबर है शचर कि सीमेंस कैसे एक बिसार कलान कंपनी है मने जर्मनी कि मतलब ज़्यादातर कारी कद टेलीकम्युनिकेशन मवासलात ना लेकिन दिगे चीज़ाम मन अगर शुरू खबर वाशिन रिसेंटली द मामले मने जंग मने यूक्रेन और रशिया के मने जो कैसे जंग शुद वामी या किसी जंग इन्व्यू मतलब आज मैंने किताब कम ब्रो बदल शुम लेकिन मैं खाली हूँ सीमेंस मतलब चिकाज़ इम्पोर्टेंट है कि मतलब हम ये या किसी जंग ये तक कि मतलब रशिया के मतलब गैस को प्रोवाइड ना दमने यूरोप के स्तर मुर्ख के स्तर बलेश या पाबंदी दे या रशिया और के स्तर बलेश चीज़ाना यहाँ बज़म एक पाई के दमने आज मने रशिया के स्तर की द जर्मनी माया द नाम नॉर्ड स्ट्रीम 1 नॉर्ड स्ट्रीम 2 मगर कि इम रोज़ा मगर अशमो खबर आशे नॉर्ड स्ट्रीम 2 के स्तर धमाका कदन के स्तर गैस के स्तर चीज़ेश मनी समंदर के स्तर उड़ाव कदन के स्तर शर तो बाहर हाल मो आज मने टापी खबर न में खाइब लोग दर्शन मतलब अब नॉर्ड स्ट्रीम 1 मतलब एक क्या पाइप के जरिए अस्थायी समंदर के स्तर आज रशिया ते जर्मनी की गैस में उड़ दिगाऊर कैसे ना रशिया बंद कर बरेश कैसे वो रीज़न चीर मुगुत के मतलब वो चीज़ा इंजन है कि मतलब गैस प्रेस मनाचर की गैस पाइपलाइन है दिगा मुल्क दिगा मुल्क मोरी काफ़ी लंबा फासिला कैसे उरम कैसे ज़ेर समंदर की मोरी बरेज़ के गैस रड्डका भी पुश करना जेक जाए दिगा जाए बरेज़ कैसे कट्टा इंजन वज़न गुती इंजन है कैसे ख़राब शुदा و کار ازی که مطور مینتین کنی اور جور کنه ریپیر کنه و سیمنز کمپانی است بس سیمنز میگوید ما کسته جور نمونم ریزن از خاطر ازی که امریکا کسته بلیزی پابندیا کسته دبلیزده دیگه مطلب شما اندازه زده میتونین که مطلب این کمپانی کسته چی قص کٹا یا مطلب یا چی قص کسته واست چیزا داره نه صرف نمانی टेलीकम्युनिकेशन نیست بلکه انجنز و غیره کسته هم کسته دمانیشی جور منه خوب
او زمان مطلب کامیابی مای وقت کی مطلب امی موقع بی اورنت بریر میزدی که مطلب پی اچ دی کردد منی زی انتل کار کردد منی چیزا که سای بی ام کار کردد از خود یک کمپانی جور کردد که منی لوکل ایریا نیتورک 50 تایم سپید میکرد ما خالی ریپیت کردم تاک مطلب چرک مکم دور رفتی گفتم در زین چم کسته باشه استوری کسته خب سیمنز کسته کمپانیز نار کسته کالن و مگه کسته مومی تکنولوژی که شما دیولپ کردین دیگه ناس پوش سرمایه میذاشته کرده چم کم پیشتر که ما گفتم دیگه نار سرمایه میلاونست که کمپانی خور کسته اکسپند کنه یک دفعه چانک کسته سیمنز نار کالن و زینار مگه یار مو کسته میخوای کسته ای کمپانی شما کسته اکوایر کنی باز ای کمپانی کسته سیمنز ای کمپانی نار کسته ده 32 میلیون دلار کسته میخره اول نه سرمایه کاری منی اسرائیل که از طرف یک یوروپیان کمپانی بود دیگه مطابق که مطابق 1980 را که مو که چیز 1995 بخشش باشه که مطابق دیل که دمنیش که فاینالایز میشه و ده یک کلان کامیابی دمن اسرائیل و دو ریزن چیز بود ریزن چیز خاطر ازی بود که حکومت اسرائیل کسته یک پروژکت کسته دمنیز نا کسته استارت کرده دوایی پروژکت کسته نام از این پروژکت کسته میتر که ماشی مور کسته گفتم این پروژکت کسته دنامی برد پروژکت کسته خب اینال کسته ما اولنش گفته که مطلب آفیس اف چیف ساینتیست که مطلب اولنا پروژکت که مطلب حکومت اسرائیل جور کرده که مطلب اگر تو یگو ساینسدان استه یا یگو انجینیر استه یا مطلب تو گو پرودکت جور میکردی که مارکتش نه تو دا آفیس زوم رفتی دیزاین پیش میکردی اپلیکیشن میدادی مطلب تو $2.5 کسته تو میداد اول بس دیگه تور کسته پیسه نمیداد بدمزو خاطر کسته اکثری R&D کسته که شروع کی بود او اکثر استارت اپس کسته چرکی فالو اپ ولا سرمایه کاری ملش ملاونم شتم او اینیشل سرمایه که حکومت اونار میداد زباد دیگه اونار کسته نمیداد دیگه اکثر از مورد مطلب 60% از ناکسته دبنی ناکامی مرفت دیگه یه اولنه اکسپریمنت حکومت اسرائیل بود که مطلب کوشش میکرد که لوکل استارت اپس کسته کامیاب کنه لیکن این کانسپتس کسته و قص کامیاب نبود خو اینال دیونه پروژکت کسته کامیاب میشه اینال مقصد دیونه پروژکت منی زمانی دیونه پروژکت کسته د نامی برد پروژکت بود برد کسته بای نشنل ما کسته اکثر شما انگلیسیش خوب است ماشاءالله کسته لیکن ما برای دوستایی که مطلب کم کمزوری نه انجی کسته بگم بای مطلب دو معنی ده بای نشنل مطلب دو قومی کسته انجی بای نشنل اندستریال ریسرچ اند دیولپمنت فاوندیشن کسته فاوندیشن مطلب حساب کن که یک دن ارگنایزیشن است یعنی دو قوم کسته یک ریسرچ و دیولپمنت والا کسته یک ارگنایزیشن جورنه خب امیر کسته خلاصه زور کسته میشه برد بیش کسته بایلترال کسته بای نشنل بخشش باشه باز منیزی کسته آیش اندستریال است اندستریال صنعتی مطلب چی است ریسرچ اند دیولپمنت R&D شمس خاطر کسته برد پروژکت کسته میگه خب یه منی کدام دو ملک کدام منی اسرائیل و منی امریکا کسته باز اولنش کسته مطلب حکومت اسرائیل قدم امریکا دوش مشترکه $110 میلیون کسته ای پروژکت کسته منی خو استارت منی زی پروژکت کسته استارت اپس یگو کس کی میخواست گو ایده داشته باشه که میخواست من چیزا کنه یعنی یک استارت اپس کی استارت میکنه اینا از 5 لک تا $1 میلیون کسته برای دو تاسیس 3 سال بخشش باشه شمار کسته میداده کسته خب اولنا اگزیکتیو دایرکتور ازی کسته اید ملافسکی کسته بوده د 1978 کسته حتی بود 13 سال کسته د بنیزی پوزیشن کسته د بنیش کار کرده خب اینا ملافسکی کسته مگمو مطابق ما گفتم که مطابق پروژکت کسته somewhat کسته سکسسفول بوده خب اینا ریزن ازی که مطابق چرا سکسسفول بوده دیگه ملافسکی مگه مطابق چرا کامیاب بوده خاطر ازی کامیاب بوده که ملافسکی کسته د امریکا چرکس طرف امریکا بوده بازی کسته د امریکا میماده د امریکا کسته پیشی کمپانیای امریکایی کسته مرفته پیشی کمپانیای امریکایی مرفته گفتم ما کسته میخوایم کسته شماره کسته قد یک گروهی سمارت ترند یعنی تربیت یافته و کریتیو یعنی خلاق کسته انجینرها کسته ما شمور قد شما کنیکت مطلب تو پیش کمپانی موری مگی پیش کمپانی موری مگی ما کسته شمور کنیکتم قد گروپ انجینرها که هم بیست مطلب هم کریتیو هستن
هم بهترین تربیت کسته دارن، هم کسته اونا کسته اسمارت نه، لیکن لازمی نیست شما اونا رو هایر کنی، یعنی شما کسته ملازمت کنی، یعنی از جیب شما پیسه کسته دمنی شید نموره دیگه امزو خاطر شما ضرورت نیست که شما اونا کسته سوچ کن که اونا شما ملازمت کردنین یا اونا شما از اسرائیل در امریکا کسته وردنین، اونا در اسرائیل میشنه دم جای میشنه، شما ضرورت نمیشه شما رو اونا رو هایر کن، تنخواه بدین، جنجیت کسته از بالای سر شما کسته مو برو بدن. صرف مو شما کسته یک پروژه مشترکه کسته دمنیش جور کنی، این پروژه هم کسته ضرورت دید نیک شما فند کن، فند شرم کسته مامونه، لیکن مو چیکار مونه که مطلب نصف از این فند را که مطلب متروی از برد پروژه میده، نصف شرکت مو او اسرائیلی استارتاپس میده که مطلب گروپ انجینیرز میده که مطلب برای شما گو پروداکت جور کنه، گو دیزاین که مطلب شما میخواین کنین، نصف شرکت مو شما میده. لیکن منیزو کسته شما چیکار کردنین که مطلب R&D شی اونامونه بزونار کسته شما کسته صرف اونار مگن خو شما اینی تکنولوژی شما مونک پروداکت چنج کردین، شما رو مگن که این پروداکت شما میخواین امریکایی مارکت کی سودا کنین چطور کستماایز کنین مطابق چرکی اسپیشالایزیشن ازی کمپانی دیگه نه مطابق کمپانی مارکت خبر مارکت لوکال مارکت کسته خبرن چیزی خور کستن خبرن که پروداکت کدام پروداکت سودا میشن، مودی کستمرز خور کسته خبرن، ترند مارکت خبرن و اینا کسته مارکتینگ هم یاد داره و دیستریبیوشن هم یاد داره. یعنی چیکار نه یک طرف انجینیرز اونا کسته مگه خوی نال شما اینجاستن R&D شما کنین و شما جنجات دیگهش کسته شما بیغامن که مطلب شما را چطور پروداکت کسته کستماایز کن، بس چطور مارکت کن، چطور کسته دیستریبیوت کنه، اینی کسته کامیابی از این پروژه بود. دیگه امزو خاطر خو کمپانی خامخا خوشحال میشه، از یک طرف فری منی میلاو میشه، از یک طرف اونار فری R&D کافی کاستلی است برای کمپانی که ریسرچ اند دیولپمنت شرکت تو هایلی کوالیفاید آدمان گروپ شکسته هایر مونی برای از نکسته جگه میدی، ریسورسز میدی و تو خبر نه که پروداکت که اونا جور کامیاب میشه یا نمیشه کسته دبنی شکسته. دیگه امزو خاطر و کافی عرصه میلکه، کافی تایم میلکه برای از کسته وقتی که تمام زید چیزار تو زبلش پس نه دیگه خامخا کمپانی کسته خوشحال میشه. خب کامیابی ازی پروژه کسته و یک ریزن چی کسته یم بود که مطلب اسرائیلیا کسته قد امریکایی مارکت کسته نه انترودوس میشه، اینا نه صرف اینا را پیسه میلاو میشن و بلکه بزنا کسته قد مارکت که انترودوس میشه بزنا خبر میشه یاد میگیره چطور پروداکتش تو چطور کستماایز نه مطابق مارکت کسته بزنا کسته مارکتینگ یاد میگیره، دیستریبیوشن یاد میگیره، خبر میشه قد کمپانی امریکایی چطور یک جایی کسته بیشتر کار کنی، اینی کسته سکسسفول بودوی ریزنی سکسسفول بودوی ازی کمپانی هسته. در طور مثال کسته اینا موقع که در وقت اشاعت ازی کتاب کسته مطابق خاطر برد پروژکت کسته $2.5 میلیون کسته دمانی 780 پروژکت یا استارتاپس کسته اینا سرمایه کاری کرد که ای 780 استارتاپس کسته تقریبا کسته $8 بیلیون ورث پروداکت کسته اینا کسته چکار کرده، اینا کسته سودا کرده. خب دیگه اموتر که ما گفتم که مطلب اثر یزی برد پروژکتی بود که اسرائیلی کمپنیا کسته خبر شد کسته که چطور کسته دمانی US کسته اینا کاربار کن. دیگه شما یک چیز دیگر هم کسته اینجا امپورتنت منی امریکا کسته کمپانی از خاطر ازیم کسته دیست چکم بواز است چرکه اینا اکسیس دمانی ستاک مارکت داره ایر کسته اونا چکار میگه ایر میگه اکویتی فایننسینگ کسته انگلیش ترمینالوژیش کسته خو اکویتی فایننسینگ چیز است. فرم مثال تو میخوای یک دونه کاربار جور کنی خو برای ازی کاربار دو را داره دیگه در صورت حالی از مو کسته یک مطلب یا تو پرسنلی و قصد پیسه داشته باشی خو که مطلب تو تمامی اینیشیل کاست شرکت تا که تو کامیاب منی تو مطلب خود تو بدی یا که مطلب تو شناخته و قصد داشته باشی که اونا کسته تو را حاضر باشه که تو لون بده قرضه بده یا که تو مطلب از بانک بری کسته قرضه بگیری یا که حکومت تو کسته قرضه بده میس و سا کسته است. منی امریکا مطلب ال دیگه جایم کسته است مطلب یک کسته اینج اکویتی فایننسینگ منیش است. یه درسته که یک دفعه کمپانی که جور شد و مطلب اینیشیل استیج جور کرد خود مطلب کم ثابت کرد خود کم پروف کرد باز از وقت اینا کسته چیکار میتن که شیرز خور سودا میدن بزمزو خاطر بازی شیرز که اونا سودانه بزور عام آدم هم کسته شیرایز نرمیخره بزمزو خاطر کسته ده پیش از نا فول کلو پیسه مای بزمزو خاطر
او पैसा रखता है कि शेयर्स और सौदा का दो पैसे के पेशनामा है उना कस्ता जरूरत हम शिकना लोन बिगड़िया चीज़ा करना चाहिए बस उना शिकार नहीं कि हम पैसे शेयर्स कस्ता उना इस्तेमाल करदा है नौ कंपनी आ रहा है एक्वायर ना फॉर मिसाल ना गो एरिया दकार दर की या गो टेक्नोलॉजी दकार दर से बस हम खातिर ना वो तो ना कि स्पेशलाइज्ड कंपनी है कि मनी को खास प्रोडक्ट जोड़ना या खास सर्विस में दा या खास चीज़ा में दा उना कस्ता ना एक्वायर करना वही सेस होत कस्ता जोड़ करना जम करना कस्ता वनु तक कस्ता उना कस्ता टेक्नोलॉजी स्फीयर खोर एक्सपेंड करना एक्सपीरियंस एक्सपेंड करना नौ आदमार कस्ता बरे बैरा या कि मतलब कस्ता चीज़ा कस्ता दिगौर कस्ता एक्विजिशन चीज़ेश मगर मतलब इंतर खुद कस्ता एक्सपेंड या मतलब टोटली बले को नौ टेक्नोलॉजी का रहे खुद एक नौ R&D कस्ता दबने मने चीज़ें कस्ता मायरा या कि फॉर मिसाल कस्ता खुद डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम खोर मजबूत ना नौ नौ जाया कस्ता मोरन नौ नौ स्टोरा कस्ता बरे कस्ता वाज मनन या वेयर हाउसेस कस्ता बरे जो ना खुलासा हर कार कस्ता दमनेजी ميتنا وقت كي مطب شكار شكي equity financing ما دقا ينال مثلا كستا ما مخايم كستا قد شمو كستا چند مثال بدم كي مطب شيرز كي سودانه ومطب كونسيبت اكثر مردم خبر است لكن بريزو دوستاي كي مطب كم انجي فاميليار ني است شيرز است فرض को कि अमेज़न एक बसार कलान कंपनी है क्या मने अमेरिका कस्ता ऐनाल अमेज़न कस्ता तकरीबन कस्ता 10 बिलियन शेयर्स कस्ता ज़्यादा शेयर्स मतलब हिसाब करो कि शराकत दमनी मालिक बुदन शराकत दमनी खोंदा बुदन फर मिसाल कस्ता यही तरह हिसाब कर कि फर मिसाल एक दना दुकान है ये दुकान में तने एक दना मालिक दश्तवाशा या और कस्ता में तना दूधना शरीक एक जाएगी बेखरे या में तना दादना शरीक कस्ता बेखरा हो बजमजी वाला शुमोम तरिसाब कन की अमेज़न कस्ता एक तना दुकान है बल्कि नहीं दुकान कस्ता डबले इंटरनेट कस्ता दजाइजी की मतलब एक दना मालिक दश्तवाशा दिगा हर शेयर जजीर कस्ता हिसाब कन की एक मालिक की अजू चीज़ अस्ता दिगा अमेज़न कस्ता तकरीबन चिकस शेयर्स कस्ता मनी मार्केट कस्ता दरा तकरीबन कस्ता 10 बिलियन कदा कस्ता ज़्यादा बस मतलब नहीं कि मतलब 10 बिलियन खोन दरचा कि बाज़ी मर्दमा में तना कस्ता चंद मिलियन शेयर्स दश्तवाशा कस्ता बाज़ी मर्दमा में तना कर तो फॉर मिसाल एक बिलियन कस्ता दश्तवाशा मैं खबर नहीं कि मतलब उना कि मतलब कट्टा शेयर्स ये कंपनी कस्ता में खरा बस उना बेसिकली उना ही कस्ता मनी बोर्ड ऑफ गवर्नेंस कस्ता बेसिकली ओपिनियंस ही में चला कि कंपनी डायरेक्शन कुदम तरफ बोर है और कस्ता चतुर रन चुना मनी चीज़ें कस्ता दिगौनार कस्ता ना वेल्स हम कस्ता मगर नहीं इससे किताब नहीं आलो तमाम खदश मो कस्ता दराव शेयर मन सिर्फ ब्रेज़ी दोस्ता कि मतलब कम खद इक्विटी फाइनेंसिंग कस्ता फेमिलियर या खद शेयर वाला कंसेप्ट फेमिलियर ने लेकिन शुमो एज इंडिविजुअल में तनेन हिस्सेदारी अमेज़न कस्ता जोरशन बतौर मिसाल कस्ता इमरोज़ना शेयर अमेज़न कस्ता तकरीबन $112 अराउंड $112 यानी तो قد $112 एक शेयर अमेज़न की तुम्हें खरीद तो हिस्सेदार अमेज़न मुझे बकर अमेज़न नुकसान का था परिद मतलब तुम नुकसान लेकर अमेज़न प्रॉफिट का फायदे का तुम किसका मुताबिक के शेयर किसका तो फायदा मनी यानी as $10 बिलियन का 10.2 बिलियन शेयर्स दर अमेज़न बेसिकली फिलहाल दिखा तो एक दने जो हिस्सेदार जो 10.2 बिलियन खोंदेश कस्ता एक इसेश कस्ता तो मनीजो कस्ता मुशी अगर तो $112 में लेकिन अगर तो फॉर मिसाल $230 में तो 2 शेयर्स दरे दमनेश कस्ता यानी हम कस बेसिक सारा कॉन्सेप्ट कस्ता अमु तर कस्ता गूगल द तौर मिसाल कस्ता 1 मिलियन कस्ता शेयर्स दरा वहा बकीमा दी हर शेयर जजी कस्ता तकरीबन कस्ता द चीज़ अस्ता $99 अस्ता अराउंड $99 थे रोज़ मतलब कम तावाल मुशखा मखा मतलब टीम शमोतो में तने कम बाल रफ्ता बाशे यार मतलब कम तारफ तबाशे दिगे मतलब हर सेकंड्स वाला हिसाब कस्ता शेयर जो कस्ता तावाल दमनी प्राइसेस कस्ता मुश बेसिकली कॉन्सेप्ट मकसद इसमें ये कि मतलब माश मोर इक्विटी फाइनेंसिंग द कॉन्सेप्ट कस्ता इंजी बुगम कि मतलब ना कस्ता खब इक्विटी फाइनेंसिंग कस्ता ज़मानी इसराइल कस्ता अज़गोल गैब बता ज़मज़ो खातिरो कंपनियाँ स्टार्टअप्स की जोरम शुद्धी तरम ने मित्रस कुना शेयर्स हो सौदा का नाजुक कस्ता ना चिकार करना कि दमनी पैसा कस्ता दबरेख कस्ता बायरा दिगा लेकिन वक्त की बर्ड प्रोजेक्ट की शुद्ध वक्त की ना दमनी मार्केट अमेरिका कस्ता ना इंट्रोड्यूस शुद्ध थ्रेजी व फामिद के मतलब दमनी अमेरिकाई मार्केट कस्ता ना कस्ता चतुर बिजनेस करा बज़मज़ो खातिर कस्ता
چې کار بشه کې موږ د نو د چې تو منی امریکا کې بزنس کوي خو تا خامخا مت تو میتنی شیرز خو سودا کنه دیگه د منی مارکت مثل دیگه امریکایی کمپنی او رکسته بزمزو خاطر کسته 60% د 1992 کسته 60% کمپنیای کې د نیویارک سٹاک ایکسچینج و 75% کمپنیای اسرائیلی کې د منی نسداق کسته یک د دیگه سٹاک مارکت امریکایی کې لیست شده بود کسته اونا کسته برد گرانت کسته حاصل کرده بود دیگه توخ مطلب برد گرانت سر کسته کامیابیش نشوم ده که مطلب 60% کمپنیایی که ما درو ریپیت نم چیزی کسی که در نیویورک سٹاک اکسچنج و 75% که در نسداق کسته لیست شده بود اونا کسته از برد گرانت کسته حاصل کرده خب یعنی مطلب ما گفتی که مطلب تو اولنش که مطلب خالی یک آفیس در منی بیوروکراسی والا کسته آفیس آف چیف ساینتیست که بود که اونا مطلب میداد و کامیاب نبود صرف ده حد اسرائیل بود لیکن وقتی که امریکا و اسرائیل والا کسته انتر یک مشترکه گرانتس کی جوړ نه کی مطلب ورم یتر جوړ نه کی مطلب نه آر ان डी نه کنه لیکن مارکتینگ شیر سودای شیر فروخت شیر کستمایزیشن چې کسته امریکایا کنه تو مطلب وہ کسته یہ پروجیکٹ کسته ٹیک آف منه کسته یک سکسسفول میشه دیگه مطلب یک کافی لرنینگ ایکسپریانس د منیزی بود نه که کسته تو کسته میتونی کسته اور کسته چطور منیش کامیاب کنی لیکن منیز یک ایشو بود وہ ایشو بود که مطلب منی برد پروجیکٹ کسته 74% های ٹیک ایکسپورٹ که مطلب اسرائیلی کمپنیا که موقت منیزو کسته 75% ایکسپورٹ شرکت صرف 4% کمپنیا موقت 4% های ٹیک مطلب یک چند های ٹیک کمپنیا کسته چیکار نه که مطلب پورا مارکت کسته دامینیت و همیشه میتر میشه مثلا شمور مثال امازون دادم مثال گوگل رکسته ما دادم مثلا مثال مایکروسافت میدیم منی سوشل میڈیا مثلا مو کسته مثال فیسبوک یا توییتر میدی تو مطلب صرف یک چند هی کمپنی ای دیگه الان که هزارها دانه کمپنی است تو لیکن دامیننت که مون پورا مارکت صرف یک چند هی کټه کټه کمپنی است که اونا کسته دیگار کسته زیر ناز منی چیز بدون نه مطلب نیچری چیز است نیچری یک کپیتالیست سیستم هم کسته د منیزی است خب مطلب مگه اگر چی برد پروگرام کسته کافی کامیاب بود لیکن فایدهش کسته برابر تقسیم نشد معلوم داره که شر نمیشه مطلب یک نیچر کپیتالیسم والا کسته سیستم بود خب اینال کسته ای دمنه یک استیجی دیگه مورا مگه وقتی که مطلب قریبی استوری رزی پیشم مگه وقتی که قریب 1 میلیون یهودی کسته از شوروی سابق کسته یا سوویت یونین سابق کسته مهاجرت کرده من اسرائیل ما از منی هر سه مهاجر کسته از منی هر سه نفرش یک یا دکتر بوده یا انجینیر کسته بوده یا ساینسدان کسته بوده دیگه مزو خاطر حکومت اسرائیل مگه یاری قضیه 1 میلیون آدم و تمامش های کوالیفاید است دیگه نار مشتور جاب بدی کدام سکتری اسرائیل کسته جاب داده میتونه خب معلوم داره قض های کوالیفاید آدم کسته قض تنخواه میخوایم قض چیز میخوای وزیر های تک کسته هی اونات کسته لامتن بزم خاطر در 1991 کسته حکومت اسرائیل کسته 24 تکنولوژی انکوبیتر کسته جوړ کړ انکوبیتر حساب که نمی ترکم فرض مثال شما تخم خورور کسته شما میگن من یک دانه ماشین انکوبیشن والا انکوبیتر والا که میلین بازو کسته استه و چیکارش که چوزه که از تخم کسته یک خاص ماحولی که ملاوم شه که مطلب ماحولی که مطلب مادرش کسته و تیم که کود است ولیش چیزانه دیگه اور کسته چیزانه تا که تخم دیولپ شنه دیگه دانه چوزه و اینم کسته نمی کانسپت تکنولوژی انکوبیتر میترسته که مثلا فر مثال یک آدم یک ایده داره یا فر مثال یک ساینسدان است که مطلب ایده داره که این تکنولوژی توش طور دمن یک پروداکت کسته طور کسته چنج میتونه مثلا فر مثال یک ساینتیفیک نالج منی یک تکنولوژی چنج یک تکنولوژی طور من یک پروداکت کسته طور چنج نگروگو کسی طرح کو ایده داره بازو چیکار نه کی ټیکنالوژي انکوبیټر بیسیکلی اور افیس پروواید نه نور کسټم منټورینګ ونه نور سرمایه میدن جگه میدن آدم برش پیدا نن تاک مطلب ایډیا کسته د بورز منی ډیزاین کسته د منی یک ریالیټی منی یک پروډکشن شونه یک چیزا کسته یعنی کانسپټی بیسیکلی کسته ټیکنالوژي انکوبیټر است دیگه مقصد ازی بود که مطلب خب دیگه حکومت کسته تقریبا 100 کمپانی کسته تا $3 لک کسته فی کمپانی کسته اینا کسته فند کد
लेकिन हम تركما گفتم امی تکنولوژی اینکوبیتر کسته اکثر از کمپانی‌های ریزه که اینا کسته جور شد اکثر از اینا کسته فیل شد چرا که مثل همزو آفیس اف چیز ساینتیست وری حکومت کسته چیکار میکرد که مطلب اینیشیل اینا $10,000,000 کسته اینا فندینگ وکرد دیگه اینا بیسیکلی همو کانسپت خور کسته یا همو دیزاین خور کسته همو نار کسته که جور میکرد پیسیش ختم شد از بعد اینا کسته پیسه کسته اینا بلیخ ملاو نم شد همزو خاطری ریزی کمپانی‌هایی که اینا جور شد اکثر از اینا کسته کامیاب نم شد که مطلب اینا کسته بیتنه پرودکت کسته مارکتیبل کسته بنیش کسته جور کنه دیگه وی تاوت امر موشه تا که مطلب اینا کسته چیکار میشه که چرکی دمونی اسرائیل کسته یک چیزی دیگه هم نبود نه مطلب تو خو مطلب ای آر سی پروژکت کسته که مونه حکومت دمونیشن والو آفیس اف چیف ساینتیست مو گپش زدی برد پروژکت مو کسته گپش زدی تکنولوژی انکوبیتر کسته مو گپش تو تمامی زنار کسته دمونی زنار کسته حکومت کسته دمونیش چیزا بود دیگه د مقابل از نکسته د سیلیکون ویلی امریکا اینج کسته او کلچر که اونجا دامیننت او کلچری ونچر کپیتالز است دیگه مترجم گفتم اینجا هزارها دانه ونچر کپیتالز است و ونچر کپیتالز کسته منیش حکومت نیه منیش کسته عام سرمایه‌دار است مطلب لیکن او عام سرمایه‌دارای دنیک صرف پیشنا پیسه باشه اونا تکنولوژی کمپنی‌ها را خبره اونا کسته و آدمایی که کمپنی‌ها را رن اونا کسته خبر است اونا مارکیت خبر است اونا یک نتورک است که قد یک کانکتر نه جاکی موشن یک ایده که یکو کس که خوش شماد باز اونا کسته هر کس مطابق شیرسون یک نتورکی چیز است دیگه همزو خاطر ریسک و ریواردز کسته اردش کسته برابر کسته انت تقسیم موشه من چیز همزو خاطر اونا کسته یک ونچر کپیتال میتونه دبونه یک مختلف ایده کسته منی مختلف پروژکت یک گلوب جای کسته سرمایه کاری کرده باشه لازمی نیست مطلب یک ونچر کپیتال صرف برای یک چیز کامیاب چرا که بعضیش کامیاب میشه بعضیش ریسک است که ناکام شده دیگه ونچر گفتم قدرت ونچر کسته دمنی خو یک دیگه کسته ریلیتد داشت دیگه همزو خاطر او آدمایی که قد کلچری ونچر کپیتال یا قد کلچری سیلیکون ویلی که است که چیز است انترودیوس که میشه و اسرائیلی نوجوانا کسته زی کلچر نه کسته امپرس میشه وقتی که نه د اسرائیل مایا و پارتی بیوروکراسی حکومت کی جور میشن پس اینا کسته یک نو پروژکت کسته میده که تایتل امزی چیز است مور کسته نام شی اینا یوزما میده و یوزما مطلب کسته امور در ماز پیش مانیش گفتم مانیش کسته آغاز است بس اینا کسته چیکار نه که اینیشیلی حکومت اسرائیل کسته $100,000,000 کسته منیز یوزما پروژکت مینداخته و تروی زی کسته اینا چیکار نه که دادنه ونچر کپیتال کسته جور کنه مطلب حساب کنو که هر ونچر کپیتال $10,000,000 مطلب اینا کسته تر جور بنا بس ونچر کپیتالز ما تر گفتم مطلب پرایویت فندز است که مطلب اینا کسته سرمایه کاری نه بیسیکلی دیگه ای ونچر کپیتالز کسته چیکار میکرد که باید مدل از این تربوت که اینا باید قدسی گروه کسته اینا کسته ریپرزنت شونه یک کسته یک اسرائیلی ونچر کپیتال هم که گفتم که مطلب حکومت اسرائیل $100,000,000 میده و $100,000,000 دادنه ونچر کپیتالز کسته جور منه دیگه هر ونچر کپیتالز نه کسته ورد چی یا پیسیش کسته $10,000,000 کسته بده دیگه وقتی می‌نام که شما وقتی که گو پروژکت کسته می‌خواسته که ونچر کپیتال نر سرمایه کاری کنه و باید کسته قد سه مختلف گروه کسته ریپرزنتیشن شونه یک ونچر کپیتال اسرائیل باشه یک ونچر کپیتال آمریکایی باشه یعنی تنها اسرائیلی ونچر کپیتال نباشه چون که اینا قضیه اکسپریانس نداشتن دیگه در بیگینینگ کسته و زمین خاطر نمیخواسته آمریکایی ونچر کپیتال باشه چون که ما در گفتم که آمریکایی ونچر کپیتال صرف پیسه نمیده اونا کسته تورا قد آدما قد نتورکس و تور گاید نه استپ بای استپ کسته دمانی چیزیش کسته و یک اسرائیلی بانک یا اینوستمنت کمپانی کسته این تر دمانی سی چیز کسته نه تایم کده که دمانی چیزیش کسته و رول حکومت دی بوده که اینا کسته حکومت کسته یک والا کسته اینا اینوست میکده مطلب شی بوده که یک ونچر کپیتالی که حکومت اسرائیل کسته منیش جور کده او کسته اگر تو 1.5 برابر چیزم فرم سال اگر تو 1.5 روپیه سرمایه کاری میکدی به حکومت کسته تور د مقابل زو 1 روپیه کسته منیش حکومت سرمایه کاری میکد یعنی حکومت یکی 3 کسته شیرز چیزام شد دیایی تر کسته اگر ما بگه فرم مثال کسته که اگر یک ونچر کپیتال است که $12,000,000 فرم مثال که جمع کرده حکومت اسرائیل کسته مقابل زو کسته $8,000,000 کسته سرمایه کاری کرد یعنی $12,000,000 کسته پرایویت ونچر کپیتالز کسته شیرز شی بود $8,000,000 کسته حکومت اسرائیل لیکن
هیچ کار که که اردوش شراکت دار است باز اگر فرم سالگری ناکام شد باز حکومت اسرائیل پیسې خو زیات خوریم که یعنی فرم سالگر 12 میلیون دلار پرایویت انداخته 8 میلیون دلار نه انداخته اگر اون ناکام شد ریسک شی برابر تقسیم شد حکومت اسرائیل پیسې خو زیات خوریم که لیکن فرم سالگری کامیاب مشد باز د جایزی که او بگینال ما صدار مر پرافیت بدی تو کست چکارم کده مو ایسیس خور کسته د وینچر کپیتالز نه کسته سودام کرد میگوید من 5 سال کسته شما هم پیسیز مور پیاف کن دیگه مو کسته شما باقی چیزن یعنی اولنا پروژه بود که حکومت خود خبر که یک پروژه که حکومتی جور میشه باز حکومت جان زور اعلان نمیده دیگه من ایزو انوالو ورول حکومت کټه شده مور لیکن اینا کسته این چیکار کرد که مطلب حکومت او انیشیل منیج فندینگ شخون میکرد بس کوشش میکرد که پای پس کش کنه مطلب ایسیس خود رو کسته سودا کنه اگر کامیاب مشده و او کسته دمنیش کسته گروه میکرد و زمزه خاطری پروژه کسته کافی کامیاب کسته دمنیش کسته مور دیگه این صرف این درسته که صرف حکومت اسرائیل منیزی کسته نبود که خالی حکومت کنه بلکه یهودیایی که مطلب د امریکا شته اینام کسته خود کسته رول خور ادا منن که بریزی که ونچر کپیتالز را کلچر شیر د اونچ کسته کامیاب کنه د طور مثال کسته اینا کسته یک یهودی امیر که مطلب یک منی منیجر بده منی مطلب دولت رکی مطلب اونچ کار نه که منیجمنت سرمایه‌کاری کسته او کسته یک دنه میمانی ترتیب میده و منیزو د کالیفرنیا کسته و منیزو کسته امیرترین یهودیار کسته منیزو شریک مونه و مگر مو کسته برای یوزما پروژه یا برای ونچر کپیتال اسرائیل کسته پیسه کسته منیزی که چیکار کنی پیسه جمع کنی برایزی دیگه همزو خاطر مردم ها کسته چیکار نکی د منیزی کسته میلیون ها دلار کسته کریس کسته چرکی سیت یهودیار که نام مطلب میمانی کرده دو نه کستار کدام شی منیزی کسته پیسه میده چرکی مطلب د بنیاد یمزو حساب کنه وطن پرستی خو کسته و ای تر کسته نه کسته تقریبا موگه کی چیزه کسته میلیون دلار کسته منیز جمع نه نه صرف حکومت مونه بلکه د منیز کسته پرایویت آدم هم کسته د منیزی چیزا نمگز 1992 تا 1997 در کسته یوزما فند د مدد حکومت 200 میلیون دلار کسته جمع کردن کسته و تقریبا کسته امروز کسته ونچر کپیتال اسرائیل کسته تا 3 بیلیون دلار رسیده که منیزی کسته رو حکومت کسته تقریبا نیه و تقریبا صدها دنه اسرائیلی کمپنیار کسته ونچر کپیتالز کسته مدد کنه مطلب شمار گفتم که حکومت از 100 میلیون دلار شروع کرد یا کسته تا 3 بیلیون دلار کسته ونچر کپیتالز اما اندستریش کسته انتر بیلد شده کسته د منیزی کسته جور شده خب مطلب اینی موگه که مطلب از 1992 تا 2009 کسته یعنی د دورانی 17 سال کسته د 240 ونچر کپیتال کسته چیز ونچر کپیتال اسرائیل کسته د منی 240 دنه استارتاپ کسته نه کسته چیکار کردن اونار کسته سرمایه کاری خو اینی یوزما پروژه همین که ونچر لوکل اسرائیلی ونچر کپیتال جور کنه پروژه این قسمت کامیاب میشه که وقتی که دیگه حکومت خبر میشن اونا کسته حکومتای مثل ژاپن وری ساوت کوریا وری کانادا وری آیرلند وری استرالیا وری نیوزیلند سنگاپور روس کسته اینا تمام کسته د منیزی چیزا کسته یوزما پروژه کسته دایرکتور شونار فون میکرده من گفتم مو کسته نمایندای خورایمونی که اونا کسته د اسرائیل بایا و قد بنیانگذاری یوزما هم کسته گپ دیان و قد از نه کسته منیزی پروسس انوالو شدن تا که از منیزو کسته یاد بگیرن و حکومت آیرلند کرده کسته کوشش نکیمی پروژه کسته کاپی کنه د 2008 د طور مثال حکومت آیرلند کسته 500 میلیون یورو کسته متر قائم مونه تاکه مطلب کسته چیکار کنه که مطلب 500 میلیون یورو تر کدت که مطلب همی یوزما پروژه وری نسب شرکت اینا بیده و دیگه شرکت غیر ملکی کسته مدش ور چیکار غیر مومگی کو فایننسینگ یعنی مطلب کو ایژوکیشن این کسته موگابی کو فایننسینگ بیده که مطلب نسب فایننسینگ شرکت لوکال حکومت نه یا لوکال مردم نه نسب فایننسینگ شرکت تو غیر ملکی آمنی مقصد ازی بوده که مطلب اینا کسته اینوستمنت شرکت از گرو کسته کش کنن و نه صرف کسته امریکایی ونچر کپیتالز کسته کش کنه بلکه یوروپیان ونچر کپیتالز کسته کش کنه متق شما خبر استن منی زی ماتر کسته گپ میزنه کی منی یوروپ ساینسدان بخی کلوه مطلب انجینیر ساینسدان یوروپ کسته منیش کلو داره لیکن منی یوروپ کسته صورتحالی استارتاپس بسیار کمزورم کلچر استارتاپس که د منی امریکا است یا
نمود چیز کسته دمانی یوروپ کسته نیستم زو خاطر تمامی پرسان میگه خو امریکا خو گوگل در فر مثال کسته کجای گوگلی یوروپ کسته الان کی تنی که متونا خوب کامپیوتر ساینتیست کسته ندارن یا مطلب خوب چیزا ندارن دارن تمام زنا کسته دارن لیکن اونا کسته گوگل دیولپ نتونسته گو فیسبوک دیولپ نتونسته گو توییتر کسته دیولپ نتونستن ریزن چیز خاطر زیسته که یوروپ کسته د معاملې کلچر سٹارټ اپس کسته وقت نمزو خاطر حکومت ایرلند کسته در کوشش نه کمی ماډل فالو کنن کسته میر کسته دمنی چیزا کنن خب تقریبا مو د اخر زی چپتر است د نظر زما کی البته ما گفتم بسیار یک امپورتنت چپتر است منیزی کست یک چیزی که دیگه ممنه مثلا مگه در 2001 کست یک اسرائیلی کست در نامی تل کنان کست ما خبر نیم مطلب چرکی جویش نام است دیگه همس خاطر بریز ما پروناوسیشن کست مگه ای که مطلب از هاروارد بزنس سکول که مطلب گریجویت منه دیگه او میگه یار ما بسیار دوستای زم که مطلب از هاروارد بزنس سکول که مطلب نه گریجویت کردن اکثر از نکست یهودی بودن و اکثر از نکست جایزی که برد اسرائیل کار کنه اینا تمام شکست در وال استریت مورا کست کار نه وال استریت شما تر خبرن که مرکزی و چیز است استاک اکسچنج والا بزنس هستن که در نیویورک است دیگه بازمزو خاطر کسته بازو ما او تیم متوجه شدم که یار مو وال استریت وری تر مو د بریز مو د حکومت د اسرائیل کسته تر استاک اکسچنج نیم خاطر اوناز مو که مطلب از هاروارد بزنس سکول میخوان نام مورد وال استریت کار نه جایزی که واپس کسته د ملک بوره د بنش کسته کار کنه ریزن چیز خاطر زیود که حکومت اسرائیل کسته کافی سخت پالیسی داشت ولی چیز پالیسی داشت که مثلا ویلث منیجمنت که ما میگی یا فر مثال می فایننس یا مطلب می اینوستمنت والا منیجمنت را که ما در کپش میزنی حکومت اسرائیل کسته ایلیگال کرده دمونیزی کسته مثلا تو اگر ایگو ویلث داره یا فر مثال کسته تو فایننس والا کسته تو منیجمنت کسته تو گو کسر فیس چارج نم کردی و کانسپت ماډلی ویلث منیجمنت یا مطلب کپیټل منیجمنت کسته یا مثلا کسته منی منیجمنت مطلب مختلف ترمز تمام کسته یک معنی میده او فرمایی که د منی امریکا است فر مثال تو کسته کټه سرمایه داره خب تو خبر نه دیگه منی مارکتینگ تو یک یار معامله زمین د خدمات بدلیزی کسته ریټرن پیش ته دو چوایس یا که بانک رو بدی که بانک تر بسیار کم د بدلیش کسته ریټرن میده 1% یا 2% کسته د بدلیش تو ریټرن وز بریز تو قابل قبول نیست یک کٹای اماونت چنک اماونت خود کسته دمانی بانک میلی کسته اور تر منی سیوینگ اکاونت میلی تر فول یک لو پرسنتیج کسته د بدلیش کسته میده لیکن اگر تم گور معامله مارکت میده خود باز ریسکیه دیگه اگر تو نمیخوای جنجت زور کنی که یار ما بر سرمایه کاری کنم خود جنجال میخوای ران کدو میخوای منیج کدو میخوای تو میگی ما جنجال شم نمیخوام ما پیسه خمن د بدلیز کسته ما یک ریټرن کسته د بدلیز میخوام وزنمی کار کسته هیچ کار نه کسته یک فارمز است یا که اونا کسته ویلث منیجمنت مگه یا شره یا منی منیجمنت مگه کسته شره دیگه تو تاول از نار که مونی اونا کسته خودش د پیسه استور کسته د منی مارکت کسته میندختن و ریټرنش که برو بدر میشن و مطابق ریټرن از کسته او کسته بریزو فیس کسته چارج دیگه می که او ویلث استور منیجمنت ماډل از نه است که مطلب تو یک تا 2% خونه فلت ریت کسته چارج نه علاوه از که مطلب کرونا ریټرنز نه ریټرن مطلب شسته که تو پروفیت کی مونی پروفیت از نه کسته از میتونه کسته از 10% تا 20% 30% گپ سر فرم است دیگه و اصل کمایی که اینا مونه انمزی مونه که مطلب وقتی که پیسې استور میگره د منی مارکت کې میندخته ریټرن کې مونه اونو ریټرن از نه کسته اونا کافی های فیس که اونا بلیز چارج نه دیپینه د بلی فرم کسته اصل کمایی از نه کسته جو بزمی چیز کسته د منی اسرائیل کسته ایلیگل بود بزمزو خاطر کسته اونجا کسته ویلث منیجمنت والا فرما کسته نبود و اونجا کسته استاک اکسچنج کسته وری اداره کسته دمانیش کسته نبود تا کهیره کسته تا که مطلب در 1990 کسته اون تیم کسته چیکار میشه که نتانیاهو کسته دمانیش مایش متوامی کسته نتانیاهو کسته منیش میشناسن و نتانیاهو که مایو کسته پرایویتایز کدو کسته منیش کسته شروع منه دیگه او کسته نه صرف چیکار منه که یک بلوک کسته
बजटी मतलब एक बुलुक सरकारी नौकरियार कस्ते कट मुना तनख्वाही सरकारी मुलाजिमार कस्ते दमनीश कट मुना बल्कि टैक्स रेट्स रम कस्ते कट मुना दिगा मतलब इतर कस्ता वो एक दूधन कंपनियां इसराइली रम कस्ता कट्टा कट्टा की मतलब नेशनल कंपनियां कस्ता दमनीश कस्ते वो पाकिस्तान हम चरकजी प्रोसेस प्राइवेटाइजेशन कस्ते तीर तशमो दमनीश खबर अस्तन दिगा जो खातिर कस्ते नाचकार ने की मतलब बजट हुकूमत फुल कस्ता चीज़ामुन द थ्री या टैक्स की तो कट कर हुकूमत आमदनी हुकूमत कम मुशद्दी हुकूमत बदलेश कान बस चिकार ने के मतलब तनख्वाह कस्ता कम मुना द बदलेश कस्ता नौकरियार तादाद सरकारी नौकरियार कम मुना व नेशनल कंपनियार कस्ता उना चिकार ने प्राइवेटाइज नहीं द प्राइवेट कंपनियां कस्ता ने सौदाना व कानूनार कस्ता बड़ी फितर मुना की प्राइवेटाइजेशन के अलावा मुना की मतलब मर्दमा कस्ता सरमायाकारी बेहतना व में तरफ वेल्थ मैनेजमेंट वाला कस्ता फंड चीज़ा बाय वही कस्ता चिकार मुना की राय स्टॉक एक्सचेंज आवाज ना लेकिन वो टाइम कस्ता मना सिर्फ खाली प्राइवेटाइजेशन ना मुशा आजी पेश के मतलब मने इसराइल के मतलब इंश्योरेंस कंपनियां या पेंशन कंपनियां की बुद दिगा शुमो खबर है इंश्योरेंस दिगा के फॉर मिसाल तो एक रेट फीस मिदी और गो हादसा कद शुद्ध इंश्योरेंस कंपनी के मुताबिक पॉलिसी खुद पेन बदमतर पेंशन वाला में तरह से मतलब जमुनी از من تنخواهی تو کٹ میشه تیم که تو ریتایر شد یک مشت میده دیگه اینا که کستمرز که چطور این چیزار که دمونیزی فرمایی که انشورنس کمپانی رن میکرد یا فرمسال पेंशन कंपनियां के ना के रन मुकदस खातिर जी में तनिस की नाच काम करती पैसा इंश्योरेंस वाला की में करते हैं इस मर्दमा की फीसाइश में करती है ना कि बरे पेंशन की मुकद्दी है उनाज मुलाजिमार के इसमें पे चेक शिकस्त दर तनख्वाह किस ना कम की परसेंटेज में गिरफ्त नाच काम करती ना मने बॉन्ड जी हुकूमती में दख्त बॉन्ड जी हुकूमती कस्ते एक फिक्स रेट दश मतलब 6% कस्ते सालाना रिटर्न कस्ते दश बस हम 6% ना सालाना जम के बजिन तक कस्ते ना पे में तनिस मतलब इंश्योरेंस कंपनियां मॉडल बेसिकली इनमें चिकान शकी द एक चीज़ा कस्ता دا یک تیمر سے که مطلب می باند زی حکومت کی بود اونم میچور بشه شما خبرن که شما که باند میخرین حکومت کسته شما بیار یعنی باند ما کسته شما سودانم لیکن میچورتی زی میتونه 5 سال باشه 10 سال باشه 20 سال باشه 25 سال باشه مطابق خرج کس که دوره نیش زیاد بودم قصدور کسته حکومت پرسنتیج کسته زیاد بود دیگه نه 6% که میده خود خیلی خاص دورانیه داشت دیگه اونا باندز کسته مو تایمش پورم شد اون نور که باند میچور شد بازو تیم چکام شد که باند میچور میشه باز حکومت کسته نو باندز کسته ایشو نمونه تبر رینیو نمونه چیکار میشه که باز تایمش که میچور شد باز حکومت باید تر پیسه تر بیده دیگه نه صرف اوریجینال پیسه تر بیده بلکه اینترست که بلیز که جمع شده باز همون خاطر وقت که باندزا که میچور میشه حکومت دور رینیو نمونه اما باند که دورانیش که میچور میشه هر ماه دمنی باندزا کسته تقریبا 300 میلیون دلار کسته دما دمنی مارکت تر میواد مطلب د دستی مردما کسته میواد हम 5000 के उना के दमनीश खरीद बस हम जो खातिर ये लोकल मार्केट के पूरा पैसा मुश्किल देगा हिसाब करके हर माह $600 मिलियन की पेश हुकूमत आमा बस ये कारण की मतलब ये लोग काफ़ी अमाउंट एक तरफ माँ दिगर तरफ हुकूमत प्राइवेटाइज मना यानी लिबरलाइज मना इकानमी कस्ता सरमाये लोकल अवेलेबिलिटी शी व पॉलिसिया हुकूमत के लिबरलाइज मना एक कारण की बैरूनी सरमायाकार आराम कस्ता दौल कस्ता कश मना वही तर कस्ता एक स्टॉक एक्सचेंजेस ना कस्ता या मनी मैनेजमेंट कस्ता मनी या वेल्थ मैनेजमेंट कस्ता इन फर्मा कस्ता देंजी आमादो कस्ता इंजी शुरू मना و ایتر دیگه نام گفت چیکار میشد که از پیش مرتبه که هاروارد مرافت هاروارد بیزنس سکول میخواند یا فر مثال اونایی که دمنی میلیتری منی اینتلیجنس شسته که اونایی که کامپیوتر کار نکی منی از کامپیوتر نه الگوریتمز یوز منه یا تر مدلینگ که منه اوناخ اسکیلز اونام گفت زمانی فوج که ریتایر شد اوناخ منی مارکت ना गो जॉब न दस्ट लेकिन मने फाइनेंस हुई सर कारआमद است که فر مثال تو الگوریتمز خبر بیس تو الگوریتمز خبره که मतलब چطور میتونه یک سرمایه که تو میدهتی چطور پرفارم میتونه دمنیش کست مدل کست काफी कारआमद است الگوریتم استعمال ای تایپ مدلینگ دیگه او فوجای که اسپیشنا ریتایر شد ایران مقدسی چیکار کنی دیگه اونارم کست دمنی فایننس سکتر کست یا اکویتی فایننسینگ کست یا ویلث مینجمنت کست دروازه بریز نواز میشه دیگه اونام کست بریشی چیزا منه اینی मतलब आतर कस्ता या किस्सा खबर कस्ता की चीज़ें कस्ता काफ़ी लेंथी शुड चैप्टर लेकिन द नज़र अज़मा कस्ता मुनीज़ी अगर शुमो कम इंटरेस्ट बिगड़न वा खुश कर मतलब आमियाना कर मुशर सादा फाहम कर मुझे खातिर मिसाल दम कम एक्सपेंड कदम कम
रिपीट کردم منیش کسته لیکن در نظر من یک از اهمترین چپتر است از خاطر ازی که مطلب شما رو موگه که اول چی رنگ پالیسی های حکومت دیتا نی که مطلب صرف حکومت کسته R&D سپورت کنه صرف لازمی نی که مطلب خالی انجینیرز داشته باشی یا ساینسدان داشته باشی که تو کامیاب شنه تو ضرورت داره که اکسپریانس دیگه ملکاره تو ضرورت داره که مارکت دیگه ملکاره کسته تو خبر باشی که مطلب چطور یک R&D تو کسته یا مطلب ریسرچ اند دیولپمنت تو و کسته چطور کستمایزیبل چیزا میشه و چطور تو سرمایه مسلسل تاوت سرمایه مسلسل دگیر است تو ماده میتونه باشه تا که مطلب پروداکت تو مارکتیبل شنه کامیاب شنه دیگه سودا شنه که بدلش پیسه بای ریترن کسته دبلش بای و چطور کسته وقتی که پیسه دمونه یک ملک است اگر اونجا کسته ویلت منیجمنت نیا سرمایه‌کاری نیا یا ایتر لیبرال مارکت نیستن از بین مورو سرمایه کسته یوز نمیشن دمونیش کسته چطور تور میتونی سرمایه واپس دمونی مارکت بره واپس کسته چطور نو استارتاپز رو کسته اونا کسته دمونیش سپورت مطلب اینی تو یک اکانومی خاص طور پر یک کپیتالیست سیستم که مطلب یک چیز داره و خود مختلف پارتس داره مختلف پرزه داره سرمایه کار یک جای startups کسته یک جای است مارکتینگ ول دیستریبیوشن کسته دیگه جای است پروداکت دیگه جای است دیگه اینی تمام جایز نکسته نه تمام شتابال میشه دیگه اینا بنیز و آدمایی که باید یک سیستم باشه که پوری نار کسته بیت نه صرف نار انترودیوس کنه بلکه نار کسته منتور کنه اینا کسته یک جای کنه اینا کسته بیچلانه دمونیزی کسته و یک کسته یک ملک تناش نمیتونه اگر مطلب تو زیرو منی تو باید کسته قد مارکت های دیگه بوری قد دیگه کنیکت شنی مشترکه پروژکت کنی تاکه از نه تو یاد بگیری تاکه از تو اکسپریانس و چیزی از نه کسته بگیری دیگه اینی در نظر ما کسته یک ویلیبل چیز است لیسنس است یک سبق است که تو نمیتونی تمامی شرکت بلبوتی از خود کنی تو ضرورت داری که تجربه های چیزای از نه استعمال کنی و مشترکه پروژکتس کسته جور کنی تاکه در نه صرف تکنولوژی ترانسفر شنه نالج ترانسفر شنه اکسپریانس ترانسفر شنه و تو قد از اون مارکت ها کسته برستم اکسیسیبل شنه اونو تیم کسته تو کامیاب میشی خب در نظر از ما کسته این یک امپورتنت سبق است امیدم که مطلب با وجود ریپیتیشن از ما مطلب بورینگ بودو از ما کسته شما از منیزی یکو چیز یاد گرفته باشین و تایم شما کسته قیمتی وقت شما کسته می کسته گفتی از نه کسته ضایع نشده باشه تشکر شاوش خوش